يتقرب إلى الله و اینجا طبقه 8 ساختمون پلاسکوه. عده زیادی از کسبه قبل از شروع ساعت کاری و باز شدن درها به روی عموم در مراسم زیارت عاشورا حضور دارند. در همین حین 2 طبقه بالاتر، یعنی تو فروشگاه نسترن، اتفاقی در جریانه که نقطه شروع یکی از فاجعه‌های بزرگ شهر تهرانه. این داستان پلاسکوه. یه اسلحه کلاشنیکوف 30 تا تیر تو خشابش داره و میتونه 30 تا جان رو بگیره. یعنی 8 نفر بیشتر از 22 تا جان باخته حادثه پلاسکو. قرار بود ما این مستند رو که 6 ماه تولیدش طول کشیده روز 30 دی 1404 همزمان با 9مین سالگرد حادثه پلاسکو منتشر کنیم. قرار بود نشون بدیم بی‌مسئولیتی چطور به قیمت جان 22 تا انسان تموم شده. اما جنایت دی 1404 همه چیز رو برای همه ما عوض کرده. به این فکر کنید که هر خشابی که خالی شده میتونست از یه پلاسکو بیشتر جان بگیره و چه جانهای نازنینی که از شجاع‌ترین ما گرفته شد. ما نمیدونستیم که آیا باید این کار رو تو این روزها منتشر کنیم یا نه. اما در نهایت به این نتیجه رسیدیم که در این روزهای خشم دیده شدن این کار بهتر از دیده نشدنش هست. به یاد تمامی جاویدنامان دی 1404 پاینده ایران. این پلاک معروف ساختمان پلاسکوه که سال افتتاحش یعنی 1962 میلادی یا 1341 شمسی رو نشون میده. پلاسکو ساختمان بلند مرتبه‌ای بود که یکی از نمادهای تهران مدرن به حساب می اومد. نمای شبکه‌ای فولادیش شخصیت متمایزی به این ساختمان میداد و حوض‌های داخلش هم جایی برای گرفتن عکس‌های یادگاری بود. همیشه گفته میشه پلاسکو در زمانی افتتاح شد که تهران در حال یک تغییر بزرگ بود. اما این تغییر چی بود؟ شاید بهتر باشه کمی در زمان به عقب بریم و بیشتر با ایران و تهران تو اون سالها آشنا شیم تا بهتر بتونیم داستان این ساختمون رو بگیم. با روی کار اومدن رضاشاه در سال 1304 تلاش برای نوگرایی رنگ و بوی جدی‌تری تو ایران گرفت و با پایان جنگ جهانی و شروع سلطنت محمد رضا شاه پهلوی در سال 1320 حرکت در این مسیر با سرعت بیشتری ادامه پیدا کرد. این فیلم تهران رو تو دهه 20 شمسی نشون میده. حضور شتر و گاری در کنار ماشین‌ها پررنگه. هنوز شهر هیچ ساختمون بلند مرتبه‌ای نداره و انگشت شمار ساختمون‌های مدرن هم بلندتر از 4 یا 5 طبقه نیستن. مثلا یکی از همون معدود ساختمون‌ها این بناست که به قماش معروف و معمار فرانسوی مارسل دوبرول طراحیش کرد و در سال 1318 به بهره برداری رسید. اولین تلاش برای بلند مرتبه سازی در تهران تو سال 1328 با پروژه‌ای به دست مهندس هوشنگ خانشقاقی شکل میگیره. ایشون با الهام گرفتن از ساختمان یک هتل در پاریس اقدام به ساخت اولین ساختمان 10 طبقه تهران و ایران میکنن. بنایی که تقریباً بدون استفاده از دستگاه جوش ساخته شده، چون دستگاه جوش مناسبی وجود نداشت. با اینکه 10 طبقه بود، اما آبش مثل خونه‌های قدیمی شهر باید از طریق آب انبار تأمین میشد. و جالب‌تر این که آسانسور این ساختمان هم خود مهندس خانشقاقی از ماشینالاتی که خارجی‌ها بعد از جنگ جهانی تو ایران جا گذاشته بودن ساخت.
ایشون تو خاطراتشون نقل میکنن روزی نبود که مردم محلی به شهربانی شکایت نکنن و خواستار توقف پروژه نباشن، چون که میترسیدن این ساختمون با وزش کوچکترین بادی رو سرشون فرو بریزه. اما مردمی که از یه ساختمون 10 طبقه میترسیدن قرار بود خیلی زود شاهد تغییراتی باشن که تهران و ایران رو وارد دوره جدیدی میکرد. تو اون سالها فروش نفت ایران چند برابر شد و میزان زیادی از این درآمد جدید صرف رشد صنعتی کشور شد. گاری‌ها از خیابون جمع شدن و ساختمان‌های مدرن بیشتر و بیشتر شدن. پلاسکو یکی از نمادهای همین دوران جدید بود. ساختمانی که توسط 2 معمار آمریکایی یعنی اسپرو دالتاس و بنجامین آی بران طراحی شد. البته پلاسکو تنها پروژه مهم اونها در ایران نبود و این دو علاوه بر طراحی کارخانه کوکاکولای مشهد، کاخی رو هم برای خواهر شاه فاطمه پهلوی طراحی کرده بودند. میشه گفت یکی از مهمترین شاخصه‌های کارشون استفاده از المان‌های ایرانی در معماری فضاها بود. نمای فولادی و معروف پلاسکو الهام گرفته شده از نقوش هندسی در معماری ایرانی بود و مهمه بدونین این سازه فولادی صرفاً کارکرد تزئینی نداشت. در واقع این شبکه فولادی در 4 طرف این سازه وجود داشت، اما فقط در شمال و جنوب قابل رؤیت بود و در شرق و غرب زیر پوشش بتونی قرار داشت. در ضمن وقتی از پلاسکو صحبت می‌کنیم، در واقع منظور سازه‌ایه که 2 بخش مجزا داره. یه برج 16 طبقه در جنوب و یه مرکز خرید 5 طبقه در شمال. جالبه بدونید هزینه ساخت این بنا برای هر متر مربع از برج نزدیک 640 تومان و برای مرکز خرید 480 تومان بود و پیمانکار پروژه هم شرکت راهبنا بوده. البته در سالهای ابتدایی دهه 40 ساختمان‌های بلند مرتبه دیگه‌ای هم تو تهران در دست ساخت بودن، مثل ساختمان شرکت ملی نفت، ساختمان بانک کار و البته مجموعه هتل هیلتون که با سرمایه‌گذاری بنیاد پهلوی ساخته شد. اما پلاسکو با این ساختمان‌ها یه تفاوت قابل توجه داشت. مالک و سرمایه‌گذار این بنا هیچ شخص یا ارگانی وابسته به حکومت ایران نبود، بلکه کارآفرینی بود که با سرمایه شخصی این پروژه بلند پروازانه رو به انجام رسوند. فردی که با همراهی برادرانش تونست خودش رو که از طبقه کارگر میومد به یکی از غول‌های اقتصادی دوران تبدیل کنه. حبیب الله القانیان متولد 16 فروردین 1291 فرزند یک خیاط از کلیمیان ایران در محله اودلاجان تهران بود. در نوجوانی ترک تحصیل کرد و بعد از مدتی کار در هتل یکی از دایی‌هاش با هوش اقتصادی که داشت به صورت جدی‌تر وارد تجارت شد. حبیب تو سن کم فهمید که میتونه ساعت‌های سوئیسی رو سفارش بده، در ایران تحویل بگیره و با سود قابل توجهی بفروشه. یکی دیگه از فعالیت‌های اولیه و هوشمندانه‌اش تولید و واردات کلاه‌های زنانه در زمان اجرای قانون کشف حجاب بود. البته حبیب یکی از 7 برادر خانواده القانیان بود. این برادرها همیشه همکاری نزدیکی داشتن و تصمیم گرفتن با هم شرکت سهامی القا رو تأسیس کنند. عمده فعالیت این شرکت واردات هر کالایی بود که بازار نیاز داشت و محدودیتی برای وارداتش نبود. برای مثال اونها کالاهای لوکس مثل ابریشم و ساعت رو از سوئیس و چیزهای مثل لباسهای دست دوم رو از آمریکا وارد می‌کردن. البته به مرور زمان کار از واردات فراتر رفت و برادران القانیان به سمت تولید رفتن. اونها اولین یخچال و اجاقگازها رو در ایران و تحت لیسانس شرکت جنرال استیل کانادا تولید کردن و احداث کارخونه لوله PVC شمال، سرمایه‌گذاری تو شرکت معادن باما و پایه‌گذاری تولید آلومینیوم تو ایران فقط بخشی از فعالیتشون بود. با اینکه حبیب الله القانیان اولین عضو کلیمی اتاق بازرگانی و رئیس انجمن کلیمیان تهران بود، اما معروف‌ترین کاری که اسمش با اون گره خورده وارد کردن صنعت پلاستیک به ایران و تولید اولین وسایل پلاستیکی مصرفی تو کشور بود. استقبال از این محصولات طوری بود که کارخونه القانیان‌ها تو دهه 40 روزی بین 50 تا 60 تن مواد خام مصرف می‌کرد و محصولات تولیدیشون هم تو شعب فروشگاه‌هایی به اسم پلاسکو عرضه می‌شد. وقتی پروژه ساخت برج 16 طبقه شروع شد، تصمیم گرفتن اسم برند صنایع پلاستیکشون یعنی پلاسکو رو روی اون برج بذارن. کاری که بعداً تو ساختمون دیگه‌ای به اسم آلومینیوم هم تکرارش کردن. البته به غیر از قرارگیری یک از شعب فروشگاه پلاسکو در این ساختمون، هیچ ارتباطی دیگه‌ای بین کارخونه پلاستیک سازی و این بنای جدید نبود و قرار بود این ساختمون داستان دیگه‌ای داشته باشه. این روزنامه اطلاعات تو 20 دی 1341 که برای ما 2 تا بخش مهم داره. اولین آگهی که خبر از واگذاری واحدهای ساختمان نوساز پلاسکو با شرایط سهل و آسون داره و دومین اطلاعیه که تاریخ افتتاح مرکز خرید پلاسکو رو اعلام میکنه.
مغازه‌های این مرکز خرید جدید با تابلوهای نئونی و ویترین‌های شیشه‌ای بزرگ شباهتی به حجره‌های تنگ و تاریک بازار تهران نداشتند و قرار بود نمادی از سرمایه‌داری نوین تو ایران در حال ترقی اون سالها باشند. البته ذکر این نکته مهمه که مرکز خرید زمانی افتتاح شد که هنوز واحدهای برج جنوبی به بهره برداری نرسیده بودند. تو سالهای ابتدایی ساختمون ساکنین متنوعی داشت. بانک بین‌المللی ایران و ژاپن، انتشارات امیرکبیر و سناتور مهرانگیز منوچهریان در کنار کسب و کارهای متفاوت جزو اولین ساکنین این ساختمون بودند. البته به مرور زمان سهم لباس فروشی‌ها و تولیدی‌های لباس بیشتر و بیشتر شد و کار به جایی رسید که تقریباً تمامی حدود 560 واحد ساختمون به نوعی با صنعت پوشاک مرتبط بودند. البته اینم باید بگیم که ساکنین مالک واحدها نبودن و تنها سرقفلی اون واحدها رو در اختیار داشتن و مالک اصلی ساختمون همیشه القانیان‌ها بودن تا اینکه در سال 1354 برادر بزرگتر خانواده یعنی داوود القانیان کل ساختمون رو به هوژبر یزدانی سرمایه‌دار یزدی فروخت. یکی از آخرین تصاویر ثبت شده از پلاسکو قبل از انقلاب رو میشه در فیلم لبه تیغ دید. جایی که ایرج قادری ستاره فیلم وارد ساختمون میشه و به رستوران شیک سلف سرویسی که در طبقه آخر برج بود میره. با وقوع انقلاب پلاسکو مثل بسیاری از ساختمان‌ها و صنایع مصادره و مالکیتش به بنیاد مستضعفان واگذار شد. البته کسبه همچنان صاحب سرقفلی‌هاشون باقی موندن و مدیریت امور روزمره ساختمون به شورایی از ساکنین محول شد. حبیب الله القانیان هم که در کشاکش روزهای منتهی به انقلاب علیرغم هشدار اطرافیانش از آمریکا به ایران برگشته بود، در 27 بهمن 1357 دستگیر و در سحرگاه 19 اردیبهشت سال 58 بعد از جلسه دادگاهی که چندان طولانی نبود، مقابل جوخه آتش قرار گرفت. در سالهای بعد از انقلاب، پلاسکو کاملاً با صنعت پوشاک درگیر بود و بخش قابل توجهی از این صنعت در کشور به نوعی با این ساختمون در ارتباط بود. ساختمونی که تو سال 1341 شروع به کار کرده بود، تقریباً هیچ تغییری نکرد و شاید تنها چیزی که به چشم میومد، اضافه شدن فنس‌ها و محافظای فلزی به پنجره‌های کل ساختمون بود که علتش جلوگیری از سقوط سهوی یا خودخواسته افراد بود. فاجعه 30 دی سال 95 اولین آتش‌سوزی این ساختمون نبود و حتی به گفته یکی از کسبه این ساختمون بیشتر از 30 بار دچار آتش‌سوزی شده بود که همگی با خوششانسی مهار شده بودند. از اینجا به بعد ما می‌خوایم در مورد حادثه صحبت کنیم و مهمه که بگیم منبع اصلی ما سند ملی حادثه پلاسکوه که به دستور رئیس جمهور وقت حسن روحانی تهیه شده. سند ملی پلاسکو که در فروردین 1396 یعنی 2 ماه بعد از حادثه ارائه شد، اطلاعات بسیار مهمی رو در اختیار ما میذاره. اما همونطور که در مقدمه همین سند هم قید شده، 2 ماه به هیچ عنوان زمان کافی برای بررسی تمام ابعاد حادثه به بزرگی اون چه در پلاسکو اتفاق افتاد نیست و هرچند که مدتی بعد پیوست‌های به این سند اضافه میشه، وقتی این گزارش رو با گزارش مفصل آتش‌سوزی برج گرندفل لندن مقایسه میکنیم که در هزاران صفحه و طی 7 سال منتشر شد، میتونیم شتاب زدگی رو در جمع‌آوری و ارائه این سند درک کنیم. ما تو این فیلم سعی بر ارائه حرفه‌ای و بی‌طرفانه در مستندهامون داریم و به همین دلیل در مراحل تحقیق و نگارش این اثر از یک افسر ارشد آتش نشانی تورنتو به عنوان مشاور استفاده کردیم تا اصول حرفه‌ای رو رعایت کرده باشیم. این فیلم یه پروژه مستقله و ما تا امروز برای حفظ این استقلال پیشنهاد اسپانسرشیپ و سرمایه‌گذاری یکی از بزرگترین صرافی‌های رمزارز داخل ایران و همینطور یکی از بزرگترین برندهای صنایع لبنی رو رد کردیم و هیچ بودجه یا فاندی هم از خارج کشور نداریم. علاوه بر این با مشکلاتی مثل سرقت مستندهامون توسط رسانه‌های بی اخلاق مثل خبرگزاری تابناک که هر دو مستند قبلی ما رو دزدیده هم روبرو هستیم. تنها حامی این پروژه شما یعنی مخاطبای ما هستیم. شما همچنان میتونید از 3 طریق پیپل، پاتریون و کریپتو از ما حمایت کنید و اگر دسترسی به این پلتفرم ها ندارید میتونید بلیت مستند پلاسکو رو به هر تعداد که مایلید از طریق استرایپ به قیمت $5 خریداری کنید.
به صبح روز حادثه بریم. کسبه پلاسکو معمولاً از حوالی ساعت 6 صبح وارد ساختمون می‌شدن تا برای شروع روز کاری آماده بشن. تو اون روز پنجشنبه مراسم هفتگی زیارت‌های شورا هم از حوالی 7 صبح تو طبقه 8 شروع شده و در جریان بود. در همین حین کمی بالاتر در طبقه 10 تو واحد 10-12 یعنی فروشگاه نسترن اتفاقی در جریان بود که نقطه شروع این فاجعه شد. در گزارش ملی 3 فرضیه برای شروع آتش‌سوزی مطرح شده که بررسی می‌کنیم. فرضیه اول میگه از اونجایی که ساختمان پلاسکو هیچ وقت به شبکه گاز شهری وصل نشده بود، استفاده از گاز پیکنیکی در بین کسبه رایج بوده و کارکنان فروشگاه نسترن هم برای آماده کردن چای باید از همین وسیله استفاده می‌کردن. اونها به علتی از فروشگاه خارج میشن و با خاموش شدن شعله گاز در واحد نشت پیدا میکنه و کمی بعد زدن کلید برق باعث انفجار و شروع آتش‌سوزی میشه. البته در گزارش ملی اشاره شده که همه افراد حاضر درباره شنیدن صدای انفجار نظر یکسانی ندارن و همین اختلاف باعث میشه این فرضیه زیر سوال بره. فرضیه دوم که کمی عجیب به نظر میاد عنوان میکنه که با زدن کلید برق اتصال الکتریکی باعث ایجاد جرقه‌هایی میشه که ریختنشون روی پارچه‌ها و سقف کاذب آتش‌سوزی رو شروع میکنه. در گزارش تصدیق شده که این احتمال خیلی بعید به نظر میاد، چون اگرچه جرقه دمای بالایی داره ولی انرژی حرارتی کافی برای مشتعل کردن محیط رو نداره. اما فرضیه سوم که به نظر محتمل‌تر میاد و بعدها مورد تایید سرپرست دادسرای جنایی تهران هم قرار میگیره، حاکی از اینه که کارکنان فروشگاه نسترن با توجه به اینکه سیستم گرمایشی مرکزی ساختمون از ساعت 8:30 صبح شروع به کار میکرده، قبل از این زمان از هیتر برقی برای گرم کردن محیط استفاده میکردن. سیمکشی این وسیله کاملا غیر استاندارد بوده و یه سیم 10 تا 15 متری به صورت روکار از مهتابی کشیده و به هیتر وصل شده بود. به نظر میاد ایجاد حرارت بالا در همین سیم باعث شروع آتش‌سوزی و انتقال سریعش به سقف کاذب میشه. کارکنان فروشگاه با کمک خواستن از افراد حاضر در مراسم زیارت‌های شورا اقدام به مهار آتش با کپسولای موجود میکنن، اما چون کپسولا فاسد بودن فقط هوا ازشون بیرون میاد که منجر به شعله‌ورتر شدن آتش میشه. این تلاش نافرجام باعث تأخیر در تماس با آتش نشانی میشه و زمان ارزشمندی که باید در اختیار آتش نشان‌ها قرار می‌گرفت رو از بین میبره. در هر صورت ما به طور قطع می‌دونیم که آتش‌سوزی از این نقطه در ضلع شمال غربی ساختمون شروع شده و حداقل 8 تا 10 دقیقه بعد از شروع آتش‌سوزی که در ساعت 7:58 اولین تماس با آتش نشانی تهران گرفته میشه. آتش نشانی تهران بفرمایید. سلام علیکم. سلام علیکم آقا. ساختمان پلاسکو طبقه 10 آتش گرفته مغازه. طبقه 10 بله. چیه؟ مغازه چیه؟ پوشاک هستش. زود. کم داخلش گیر کرده آقا؟ نه فقط زود. نزدیکترین آتش نشانی به ساختمان پلاسکو ایستگاه 115 که در زمان آتش‌سوزی دقیقاً در این نقطه قرار داشته. خودروی این ایستگاه در کمتر از 2 دقیقه به محل میرسه و به تبع اون خودروهای ایستگاه 46 و یکم آتش نشانی هم به محل میرسن که تیم ایستگاه 1 علاوه بر خودروی آتش نشانی مجهز به بالابر هم بوده. آتش نشان‌ها به محض ورود به طبقه 10 با این 4 واحد که درگیر حریق شدیدی بودن روبرو میشن. شاید این سوال پیش بیاد که چرا آتش اینقدر سریع گسترش پیدا کرده؟ جدا از تأخیر در تماس با آتش نشانی، عوامل دیگه‌ای هم توی این امر موثر بودن که بررسی این عکس از یکی از واحدهای پلاسکو میتونه به پیدا کردن جواب کمک کنه. بریم با هم به این واحد بریم. اولین چیزی که به چشم میاد حجم بالای لباس‌های انبار شده داخل واحده که به خاطر مواد شیمیایی سازندشون قابلیت اشتعال بالایی هم دارن. در این حال هیچ خبری هم از ساده ترین سیستم دفاعی در برابر آتش، یعنی آبپاش سقفی یا اسپرینکلر نیست. سیستمی که مالک میتونست با هزینه بسیار کمی ساختمون رو بهش تجهیز کنه تا چنین حادثه‌ای در همون دقایق اولیه کنترل بشه. اما اوضاع بدتر میشه زمانی که میفهمیم لباسهایی که به عنوان سوخت اصلی این آتش عمل کردن بیشتر از چیزی هستند که توی نگاه اول میشدید. کسبه در روزهای منتهی به نوروز باید حجم بیشتری از منسوجات رو انبار میکردن. برای همین در روز حادثه اکثر کسبه اتاقک‌های درون واحد رو هم پر از لباس کرده بودن و بدتر از اون حتی از فضای خالی بالای سقف کاذب هم به عنوان محل دپوی اجناس استفاده شده بود و با توجه به عدم جداسازی این فضا در طراحی ساختمون، آتش بدون هیچ مانعی میتونست به سرعت بین واحدهای مختلف منتشر بشه.
با توجه به عدم وجود اسپرینکلر و کم تعداد و فاسد بودن کپسول‌های آتش‌نشانی، خط دفاعی بعدی در برابر حریق جعبه‌های آتش‌نشانی بودند که اونها هم وضع بهتری نداشتند. در گزارش قید شده که جعبه طبقه 10 احتمالاً به دلیل حجم بالای آتش در دسترس نبوده و جعبه‌های طبقات 8 و 9 به دلیل پارگی شلنگ، خرابی اتصالات و کم بودن فشار آب کمکی به کسبه و آتش‌نشان‌ها در مهار آتش نکردند. پس آتش‌نشان‌ها راهی به جز رسوندن آب از پایین به طبقه 10 نداشتند. در ساختمان‌های بلند این کار از طریق لوله‌های خشک قائم یا استند بای درای رایزر اتفاق می‌افته. این لوله‌ها مسیرهای فلزی هستند که در طول ساختمون کشیده میشن و با آتش‌نشان‌ها امکان میدن آب رو به سرعت به طبقات بالا برسونن. نیازی نیست که بگیم این سیستم هم در پلاسکو وجود نداشت. پس تنها راه لوله کشی از پایین به طبقه دهم بود. شاید توقع اینه که کار دیگه بی مشکل پیش بره، اما این ساختمون حتی امر لوله کشی رو هم با مشکل مواجه میکنه. پلاسکو فقط یک راه پله داشت و علیرغم هشدارهای قبلی هیچ وقت پلکان اضطراری بهش اضافه نشده بود. در نتیجه عملیات تخلیه و لوله کشی با هم تداخل پیدا میکرد و تازه همین راه پله هم به صورت تک شمشیری طراحی شده بود. این یعنی برای بالا رفتن از طبقات هر بار باید شافت آسانسور دور زده بشه. این موضوع باعث شد که لوله‌های 20 متری بیشتری مورد نیاز باشه و زمان زیادی صرف لوله کشی بشه، به طوری که علیرغم اینکه آتش‌نشان‌ها ساعت 8 صبح به محل رسیده بودند، تازه از ساعت 8:22 تونستن عملیات اطفاء رو به صورت جدی آغاز کنن. 22 دقیقه زمان استانداردی برای انجام لوله کشی ارزیابی میشه، اما در مورد یه حریق هر ثانیه هم مهمه و از دست رفتن این زمان کار رو برای آتش‌نشان‌ها از همون ابتدا خیلی سخت‌تر کرد. این تصویر تو همون دقایق ثبت شده. بیایم با هم صحنه رو بررسی کنیم. با اینکه تو این لحظات دود زیادی در ذیل جنوبی ساختمون و از خیابون جمهوری دیده میشه، اما هنوز خبری از آتش در واحدهای جنوبی نیست و در واقع مرکز حریق اینجا در شمال غربی ساختمونه. تخمین زده میشه در هر متر مربع از واحدهای پلاسکو نزدیک به 70 کیلو پارچه وجود داشته و الان حداقل نیم ساعته که آتش سوزی شروع شده. پس آتش‌نشان‌ها که مستقیم با آتش درگیرن کار آسونی ندارن و حریق بی‌امان داره هم افقی بین واحدهای مختلف و هم عمودی از طریق شافت تأسیسات و پنجره‌ها به سمت بالا گسترش پیدا میکنه. البته باید یه نکته مهم درباره پنجره‌ها رو توضیح بدیم. با توجه به اینکه شیشه‌ها تو این حرارت شکستن، حریق هم در ذیل غربی و هم در شمال به بیرون ساختمون نفوذ کرده. با این تفاوت که در شمال فاصله بین نمای فولادی و دیوار اصلی ساختمون یه حفره ایجاد کرده که مثل دودکش عمل میکنه و آتش رو خیلی سریعتر و بیشتر به طبقه بالایی منتقل میکنه. پس آتش در همون اوایل عملیات اطفاء هم در طبقه 10 و هم 11 وجود داشته. اما با این حال تمرکز تیم آتش نشانی تا حوالی 9 صبح روی حریق طبقه 10 بود و عملیاتی در طبقه بالاتر شروع نمیشه. این یعنی آتش به هیچ مانعی در طبقه 11 در حال گسترش بوده. مقایسه روند گسترش آتش تو این دو طبقه میتونه به ما نشون بده که عدم رسیدگی به طبقه 11 چه تبعاتی در پی داشته. ما در اینجا با این پرسش روبرو میشیم که چرا تمرکز تمامی تیم‌های آتش نشانی روی طبقه 10 بود در حالی که آتش تو طبقه 11 بزرگ و بزرگتر میشد. واقعیت اینه که گزارش ملی پاسخ درستی برای این سوال نداره و با اینکه در نسخه اولیه گزارش در سال 96 عنوان شده که احتمالاً به علت توسعه دود آتش شدید و عدم دسترسی به پلکان طبقه 11 این اتفاق افتاده، در متممی که یک سال بعد منتشر میشه این عبارت حذف شده و دیگه به چشم نمیخوره. علاوه بر این فرماندهان آتش نشانی هم بعدها در مصاحبه‌های تلویزیونی که داشتن عنوان میکنن که استراتژیشون کنترل کامل حریق طبقه 10 در ابتدا و بعد رسیدگی به طبقه بالاتر بوده. ما تمام تلاشمون رو گذاشتیم که فعلا طبقه 10 رو در یک مرحله پایدار قرار بدیم. از باب شعله‌زنی اولیه انجام شد. رفتیم که توی مرحله لکه‌گیری پلن ورود به طبقه 11 رو تدارک دیدیم. گزارش ملی نقد بسیار جدی به این استراتژی وارد میکنه و تاکید میکنه که با شروع عملیات در طبقه 10 همزمان باید یک خط دفاعی در برابر آتش تو طبقه 11 تشکیل میشد تا از گسترش آتش جلوگیری بشه. این دستورالعمل مدیریت آتش‌سوزی در ساختمان‌های چند طبقه است که گزارش ملی به عنوان راهکار صحیح مطرح کرده. همونطور که می‌بینید ضمن تمرکز روی کانون حریق، یک تیم دفاعی باید همزمان در طبقه بالاتر با گسترش آتش مبارزه کنه. ضمن اینکه تیم‌های امداد و نجات و تیم تهویه هم باید فارغ از عملیات اطفاء در طبقات بالاتر فعال باشند. اما اونچه که در پلاسکو رخ داد تقریباً اینه.
در هر حال همونطور که گفتیم حوالی ساعت 9 صبح که با تحت کنترل قرار گرفتن آتش در طبقه 10 فرمانده عملیات دستور ورود به طبقه 11 رو صادر میکنه و نیروها با اختصاص خط لوله جدید وارد این طبقه میشن. تو طبقه 11 بیشتر از نیمی از واحدها درگیر با حریق هستن و کار شاید حتی از اونچه در طبقه 10 در جریان بود هم سخت‌تر به نظر میاد. ما میدونیم که وقتی نیروها در این طبقه مشغول اطفاء هستن، بالابرهایی که در همون دقایق اولیه دستور حضورشون در محل صادر شده بود هم به عملیات پیوستن و آبپاشی از بیرون ساختمون هم شروع شده بود. در واقع استراتژی فرماندهی حمله مستقیم از داخل و آبپاشی از بیرون ساختمون به طور همزمان بود. زمانی که عملیات اطفاء حریق از درون ساختمون رو به صورت مستقیم در دل آتش انجام میشه، اصطلاحاً بهش عملیات با استراتژی تهاجمی میگن که در مقابل اون استراتژی تدافعی یعنی پاشیدن آب و مواد خاموش کننده از فاصله امن و دورتر به حریق قرار میگیره. پروتکل‌ها توضیح واضحی درباره استفاده از این استراتژی‌ها دارن، یا تدافعی یا تهاجمی، و همزمانی این دو رو بجز در موارد بسیار معدود و به شدت کنترل شده به هیچ وجه تایید نمی‌کنن. علت هم واضحه، خطرناک بودن این کار. اول اینکه آب پاشیده شده از بیرون میتونه آتش رو به سمت نیروهای داخل هل بده و با ایجاد حجم بسیار زیادی از بخار و دود دید رو کاملا از بین ببره و احتمال سوختگی با بخار رو چند برابر کنه. علاوه بر این، آب سنگین پاشیده شده روی ساختمون آسیب دیده میتونه باعث ریزش آوار بشه. در گزارش ملی حادثه پلاسکو اومده که فرمانده داخل ساختمون تو اوج عملیات تو طبقه 11 در ساعت‌های 9:37، 9:49 و 9:53 دقیقه به همین دلیل ریزش آواره که درخواست توقف آبپاشی رو داشته. ضمناً این آب پرفشار که از پنجره به داخل پاشیده میشه میتونه مستقیما به نیروهای در حال کار برخورد کنه. اتفاقی که در پلاسکو واقعا افتاد و یکی از آتش نشانها در مصاحبه با برنامه ماه عسل ازش صحبت کرده. خودم به طبقه 11 رسیدم، رسوندم با اون دوست عزیزمون، چون نردبونمون اطلاع نداشتن از حضور ما. در همین بدو ورود به علت فشار آبی که اون سبد به ساختمون میزد به من برخورد کرد. 5-6 متر پرت شدم، به دیوار خوردم، قسمتی از آوار روی من ریخت و فیس از صورتم خارج شد. برای 10-15 ثانیه نمیدونستم کجام، واقعا گیج شده بودم. هم دود و حرارت تنفس کرده بودم، هم فشار آواری که روی پام ریخته بود. به هر کیفیت کار ادامه داشت و حوالی 10 صبح زمانی که آبپاشی از بیرون ساختمون متوقف شده بود، اتفاق عجیبی میفته و در یک تصمیم غیر قابل توضیح سخنگوی آتش نشانی اعلام میکنه که آتش پلاسکو مهار شده و نیروها با اطفاء بیش از 90% حریق تونستن که عملیات رو با موفقیت به انجام برسونن. این در حالیه که میدونیم آتش در این زمان در حال گسترش در طبقات 12 و بالاتر بود، اما هنوز هیچ تیمی به این طبقات اعزام نشده بود. متاسفانه این باور که عملیات اطفاء تموم شده باعث میشه عده‌ای از و خبرنگارها که ساختمون رو ترک کرده بودن مجدد به داخل هجوم بیارن و علاوه بر ایجاد خطر برای خودشون عملیات رو هم با مشکل مواجه کنن، به طوری که عده‌ای از آتش نشان‌ها مجبور میشن تمرکزشون رو روی بیرون کردن این افراد بذارن. هنوز رسانه‌ها در حال پخش خبر اتمام آتش‌سوزی پلاسکو بودند که تو ساعت 10:10 آتش جدیدی این بار تو ضلع شمال شرقی طبقه 10 شعله‌ور میشه. در اینجا عبارت جالبی تو گزارش به چشم می‌خوره. اینکه به آتش نشان‌ها دستور داده میشه تا به مغازه‌ها نفوذ کنن. نمیشه با اطمینان گفت، اما این میتونه به این معنی باشه که با توجه به شروع آتش‌سوزی تو واحدهای شمال غربی، آتش نشان‌ها احتمالاً به منظور جلوگیری از آسیب رسوندن به دارایی‌های کسبه اجازه نداشتن تا وارد مغازه‌های ضلع شمال شرقی بشن و با توجه به ارتباط واحدها از طریق سقف کاذب شاید آتش خودش رو به واحدهای شمال شرقی رسونده، اما از چشم آتش نشان‌ها دور مونده بود. این یعنی عملیات باید در این طبقه دوباره با فشار شروع می‌شد و به بالابرها هم در ساعت 10:30 دستور داده میشه که پاشیدن آب و فوم رو دوباره از سر بگیرن. در این زمان بالاخره با آتش نشان‌ها دستور داده میشه آماده حضور جدی در طبقه 12 بشن و این در حالیه که شعله‌های حریق دیگه در ضلع شمال شرقی طبقه 15 هم به وضوح دیده میشن. طولانی تر شدن آتش یعنی فشار بیشتر به پلاسکو. این ساختمون قدیمی یه سازه فولادی بود که استانداردهای زمان خودش رو رعایت کرده بود، اما به مرور زمان نگهداری مناسبی ازش نشد و هیچ وقت جوری تجهیز نشد که با استانداردهای روز سازگار بشه.
اما با این حال هم مقاومت پلاسکو در برابر حریق فراتر از انتظار بود. ساختمان‌های امروزی با تکنولوژی پیشرفته‌شون باید بتونن حداقل 2 تا 3 ساعت در برابر حریق دووم بیارن و پلاسکو پیر علیرغم نداشتن هیچ پوشش حفاظتی مدرنی همینقدر ایستادگی کرد. ولی بالاخره حرارت وارد به اسکلت فولادی ساختمون باعث کاهش مقاومتش شد، به طوری که بخش‌هایی از اسکلت شروع به خم شدن و چرخش کردن. حرارت و فشار بالا نفس‌های ساختمون رو به شماره انداخته بود و رأس 3 ساعت 10:53 وقتی آتش نشان‌ها مشغول لکه‌گیری و خاموش کردن کامل آتش تو طبقه‌های 10 و 11 بودند، ناگهان صدای مهیبی بلند شد و بخشی از سقف طبقه دهم، یعنی دقیقاً همون جایی که کانون اولیه آتش بود، در عرض چند ثانیه فروریخت. این اتفاق متاسفانه زمانی رخ داد که خیلی از آتش نشان‌ها در اون ناحیه مشغول به کار بودند. درباره تعداد افرادی که زیر این آوار موندن، اعداد متناقضه. اما میدونیم از این لحظه به بعد عملیات اطفای حریق هم به خاطر آسیب دیدن خطوط آبرسانی و هم به دلیل تمرکز نیروها برای نجات افراد محبوس شده متوقف میشه. ریزشی که با لرزش شدید ساختمون و صدای کرکننده همراه بود، بالاخره باعث میشه تا خبرنگارا و کسبه‌ای که به داخل ساختمون برگشته بودن اونجا رو تخلیه کنن. تلاش‌های اولیه آتش نشان‌ها برای نجات همکارانشون بی‌نتیجه میمونه، چون قطعات بتون اونقدر سنگین و داغ بودن که نمیشد با دست جابجاشون کرد و فرمانده عملیات درخواست ابزارهایی مثل دیلم و جک هولمارک رو میکنه تا بتونن افراد آسیب دیده و کشته شده رو از زیر آوار خارج کنن. در گزارش اومده که 3 نفر از افراد آسیب دیده از زیر آوار رهایی پیدا میکنن، اما فقط 8 دقیقه بعد، درست در ساعت 11:01 و در حالی که عملیات نجات ادامه داره، سقف‌های 2 طبقه دیگه در همون محل فرو میریزه و انباشت آوار باعث میشه تقریبا تمام واحدهای شمال غربی تا پایین بره. این واقعه نه تنها افرادی که قبلا محبوس شده بودن رو داخل این گودال عظیم پرت میکنه، بلکه دسترسی به راه پله‌ها رو هم از بین میبره. در نهایت بعد از این ریزش دومه که بالاخره دستور تخلیه ساختمون توسط فرمانده عملیات صادر میشه. تصمیمی که در گزارش ملی صدور دیرهنگامش با نقد جدی همراهه و ما در ادامه ویدیو بیشتر دربارش صحبت خواهیم کرد. البته باید این رو هم اضافه کنیم چون تمامی نیروها بیسیم نداشتن، هماهنگیشون برای خروج از ساختمون به سختی انجام میشه. تو این لحظات شکی نیست که این سازه زمان زیادی قرار نیست سر پا بمونه و همه باید تلاش کنن تا هر چه سریعتر از پلاسکو خارج بشن. عده‌ای از آتش نشان‌ها تو طبقه 10 و 11 گیر کردن و عده‌ای هم تو طبقات پایین‌تر. بالابرها سریع دست به کار میشن تا بتونن نیروها رو از ساختمون خارج کنن. تنها راه خروج پنجره هاست. آتش نشان‌هایی که تو طبقات بالایی قرار دارن به سمت پنجره‌های ذیل جنوبی و غربی میرن و اینجاست که تازه با فنس‌های پنجره‌ها روبرو میشن که مانع خروجشون از ساختمونه. اونها چاره‌ای ندارن جز اینکه با هر ابزاری که دم دسته این مانع رو از سر راه بردارن. همزمان عده دیگه‌ای هم که در طبقات پایین‌تر بودن یا موفق شده بودن از باقی مونده پاگردها خودشون رو به پایین‌تر برسونن، تصمیم میگیرن منتظر بالابرها نمونن و از نمای فلزی ساختمون برای پایین رفتن استفاده کنن. اینجا باید به عملکرد درخشان اپراتورهای بالابرها اشاره کنیم. اونها با اینکه میدونستن این ساختمون هر لحظه ممکنه بر سرشون آوار شه، زیر سازه میمونن و با از جان گذشتگی به کارشون ادامه میدن تا نیروها رو از ساختمون خارج کنن. خیلی از آتش نشان‌ها تونستن از ساختمون خارج بشن و فقط چند نفر دیگه مونده بودن که رأس ساعت 11:33 پلاسکو طاقتش تموم میشه و در خودش فرو میریزه. ریزش ساختمون 15 آتش نشان رو به کام مرگ فرستاد و متاسفانه یکی از آتش نشان‌های مصدوم هم 1 روز بعد در بیمارستان فوت میکنه. اما قربانی‌های این فاجعه فقط آتش نشان‌ها نبودن. 6 نفر شهروند عادی هم در این حادثه جونشون رو از دست دادن که گزارش ملی توضیح چندانی درباره اونها نداده، ولی مطالبی که روزنامه اعتماد تو همون روزها منتشر کرده زاویه دیگه‌ای از تراژدی پلاسکو رو آشکار میکنه. یکی از شهروندای کشته شده، کامبیز باقری، حسابدار یکی از واحدها در طبقه 14، یعنی 4 طبقه بالاتر از محل شروع حریق بود که در این طبقه محبوس شده بود. طبق پروتکل‌ها تیم‌های امداد و نجات آتش نشانی مسئول نجات افراد در طبقات فوقانی کانون حریق هستند. اما طبق اونچه در گزارش ملی اومده، در پلاسکو فرماندهی این تیم رو تشکیل نداده بود و نیروها زمانی از گرفتار شدن آقای باقری مطلع شدن که اطرافیانشون در محل حضور پیدا کردن و درخواست نجات ایشون رو داشتن. اما متاسفانه دیگه فرصتی برای این کار باقی نمونده بود. درباره سایر کشته شدگان هم می‌دونیم
می‌دونیم که 4 نفرشون از پرسنل ساختمون بودن که طبق گفته خانواده آقای حیدر پهلوانی، یکی از نگهبان‌های ساختمان، ایشون و برخی از همکارانشون به اجبار و به دستور سرکارگر برای محافظت از گاف صندوق بانک‌ها در ساختمان حضور داشتن. درباره این افراد قسمت دردناکتر ماجرا اینه که گزارش ملی تایید میکنه اونها بعد از فرو ریختن نهایی در موتورخانه ساختمان زنده و محبوس بودن، ولی در نهایت به دلیل مشکلات و نواقصی که در عملیات نجات وجود داشت، نیروهای امدادی نمیتونن به موقع بهشون برسن و جونشون رو از دست میدن. بعد از ریزش ساختمون، شهردار وقت تهران محمد باقر قالیباف با حضور در صحنه مدیریت رو به عهده میگیره و کار آواربرداری همزمان با عملیات امداد و نجات شروع میشه که این همزمانی هم مورد نقد گزارش ملی قرار گرفته. در واقع عملیات بعد از فرو ریختن ساختمون هم پرنقص و پر اشتباه پیش میره. برای مثال تونل هایی که برای نجات محبوسین حفر شد صرفاً بر اساس سعی و خطا و بدون اتکا به نقشه و مشخصات فنی ساختمون بود. مدیریت واحدی در صحنه وجود نداشت. مسئولیت ها به درستی واگذار نشده بودن و افرادی که مشغول آواربرداری بودند گاهی برای گرفتن کوچکترین تاییدی مثل اینکه یه قطعه رو باید چجوری ببرن کار رو متوقف می‌کردن. پایین رفتیم دیدیم زدیم، اینجا رو زدیم. حالا من نمیگم که کارم نکنیم، ولی با این روش و با این شکل الان بابا تا دست شما نه شب بچه‌ها با موبایلی که روشن گفتم بوده که نبود بعد معلوم شد. این کار واقعا انجام شد. من نمیگم این کارو نکنیم. الان گفتم که کنیم این کار انجام بدیم. بعد اگه راه هم بود اول چه هلال احمر رو بگیم بیاد. به خود هلال احمر خیلی خوب. سگ‌های جستجو هم برای داشتن حداکثر کارایی نیاز به تونل‌های مخصوصی داشتن که حفر این تونل‌ها در دستور کار قرار نگرفت. هلال احمر به طور کامل و اصولی از دستگاه‌های زنده‌یاب استفاده نکرد و بهره بردن از این سیستم به صورت مقطعی بود و حتی جلسات هماهنگی هم بعضا با حضور افرادی برگزار می‌شد که هیچ مسئولیتی در مدیریت صحنه نداشتند. خلاصه اونچه که بعد از ریختن ساختمون اتفاق میفته رو گزارش ملی اینطور توصیف می‌کنه: در حادثه پلاسکو آشفتگی و در هم ریختگی مدیریت صحنه بعد از ریزش نهایی در محل حادثه به وجود آمده است که تا ساعت‌ها تصمیم‌گیری و مدیریت صحنه را دچار چالش کرده است. حریق‌های بزرگ مثل پلاسکو هر روز پیش نمیان، اما دستورالعمل‌های مشخصی برای مدیریتشون وجود داره. این نمودار ساختار استاندارد فرماندهی در حوادثی به بزرگی پلاسکو رو نشون میده. احتمالاً به درستی حد زدین که این سلسله مراتب در حادثه وجود نداشت. شاید اگر افسر ایمنی در صحنه وجود داشت، ترک خوردگی‌ها و ریزش‌هایی که از ساعت 9 صبح شروع شده بودن زودتر به چشم می‌اومدن و تصمیمات جور دیگه‌ای گرفته می‌شد. نبود واحد کنترل لابی باعث شد آمار درستی از مفقودین حادثه تا ساعت‌ها بعد وجود نداشته باشه، چون کسی نمیدونست چند نفر داخل بودن. در طی حادثه هم عدم کنترل درست روی ورودی ساختمون باعث شد که شهروندا و خبرنگارا بتونن به ساختمون خطرناک وارد شن. برنامه درستی هم برای پشتیبانی وجود نداشت و مثلا هر فرد برای جابجایی تجهیزات باید 10 طبقه رو انفرادی طی می‌کرد، در حالی که میشد با تقسیم کار و دست به دست کردن وسایل بین طبقات از خستگی بیشتر افراد جلوگیری بشه. سلسله مراتب فرماندهی هم وجود نداشت تا همه افراد مستقیما با فرمانده کل در تماس بودند که این هم ارتباط بین افراد رو سخت‌تر کرد و علاوه بر این مواردی از سرپیچی نیروهای آتش نشانی از دستورات فرماندهان عملیات هم دیده میشه که هرچند با نیت کمک به عملیات انجام شده اما به هیچ وجه در فضای حرفه‌ای قابل پذیرش نیست. در روزهای بعد از حادثه اونچه که بیشتر از هر چیز در رسانه‌ها به چشم می‌خورد شونه خالی کردن افراد و ارگان‌های مربوطه از مسئولیتشون در رقم خوردن این فاجعه ملی بود. هیئت مدیره ساختمان پلاسکو بیش از هر عاملی تاکید به ضعف آتش نشانی داشت. چطور اون نیروهایی که اومدن عرض شود که وسایل اطفاء حریق با خودشون نیاوردن، در مراحل بعدی عرض شود که نیروهای بعدی اومدن، یعنی اون فوم و اینها نبوده. ماشین ها و مامورینی که اعزام شده بودن معمولاً با همون آب معمولی اینجا رو عرض شود که سعی در اطفاء حریق و مهار کردنش داشتن و باز تعجب هست که چطور از فوم و اینها استفاده نکردن. اینها رو ما خیلی نمیدونیم. شهرداری خودش رو از هر مشکلی مبرا میدونست. شما قبول داری یه جمله آره یا نه؟ شهرداری هم مقصر بود، شهرداری هم، یعنی تاکید میکنم رو همش، مثل من، مثل خانم صادقی، مثل همه مردم، مثل اصناف، مثل همه، آره همه آدما مقصر بوده یا نه؟ شما میگید ما کارامون قانونی انجام دادیم و داریم پاس میدیم به کسی دیگه. میدونم هست یا نبوده شهرداری. من که قطعا نمیپذیرم که بگم شهرداری مقصر بوده. پس نبوده شهرداری. بنیاد مستضعفان هم به عنوان مالک پلاسکو اصلی ترین مسئول در عدم ایمنسازی این ساختمون در سندی رسمی هر گونه معذرت خواهی درباره این حادثه رو تکذیب میکنه.
علاوه بر این تقریباً در تمامی اظهار نظرها بیشتر از هر مشکل دیگه‌ای به نقش مردم تجمع کننده در محل اشاره میشه. خواهش میکنم یه ذره دست و دلمون بلرزه، انقدر این موبایلای لعنتی رو دستمون نگیریم، هی فیلم برداری نکنیم، یه ذره به شرافت انسانیمون اهمیت بدیم و چیزای منفی رو نمیخوام بگم. وظیفه تلویزیون اصلا عیبا رو نشون بده، بگه آقا این کار خیلی زشته که شما دوربین میگیری دستت فیلم میگیری، که چی هنره. از روزی که گفتیم شما شهروند خبرنگارین و این فرهنگی رو در جامعه ایجاد نکردیم که کی باید شهروند خبرنگار باشیم، این دوربین ها بیشتر اومده بالا و در حادثه های مختلف شروع کردیم به فیلم گرفتن برای اینکه پوزشو بدیم، برای اینکه تو تلویزیون نشونمون بدن. باید گفت هرچند این رفتار قابل تایید نیست، ولی در حوادث مشابه در نقاط دیگه دنیا هم رخ میده، اما با کنترل نیروهای مسئول و همکاری بین آتش نشانی و پلیس و ایجاد زومبندی مناسب نظم در صحنه حکم‌فرما میشه. و در نهایت مهمترین سوال، آیا واقعا باید انسان‌ها جون با ارزششون رو در این حادثه از دست میدادن؟ اول پاسخ گزارش ملی رو ببینیم. این سند دستور تخلیه رو دیرهنگام ارزیابی میکنه و زمان صحیح رو بلافاصله بعد از ریزش اول ساختمون میدونه. ریزشی که خودش جان عده‌ای از آتش نشان‌ها رو گرفته بود. اما آیا این زمان مناسبی برای تخلیه بود؟ ما در مراحل تحقیق این مستند آتش‌سوزی‌های دیگه‌ای رو هم مورد مطالعه قرار دادیم که شاید از پلاسکو بزرگتر بودن، اما بدون هیچ تلفات جانی به پایان رسیدن. مثل آتش‌سوزی برج 27 طبقه وینزور مادرید که علیرغم حضور آتش نشان‌ها در دل آتش، با خروج به موقع اونها تلفات جانی رخ نداد. یکی از فرمانده‌های اون عملیات، آقای ریکاردو خمینز، تو مصاحبه‌ای که بعد از آتش‌سوزی داره میگه وقتی ساختمون اولین نشونه‌های ریزش رو از خودش نشون داد، سریعاً دستور تخلیه نیروها صادر شد تا از جونشون محافظت بشه. ما در این مورد خاص از کارشناس مستقلی که مشاور ما در این پروژه هم بودن سوال کردیم. ایشون گفتن اگر آتش سوزی مشابهی در شهر تورنتو رخ میداد و در یک ساعت اول عملیات، شواهد نشون میداد که آتش سریعتر از قدرت آتش نشان‌ها در حال گسترشه، به طوری که نیروها صرفاً در تعقیب آتش هستن و نمیتونن از روند رشدش جلوگیری کنن، دستور پایان عملیات تهاجمی صادر میشد و با تخلیه کامل ساختمون صرفاً عملیات دفاعی از بیرون ادامه پیدا میکرد. یادمون نره که در آتش‌سوزی پلاسکو نیروهای آتش نشانی هیچ وقت نتونستن عملیات تهاجمیشون رو از طبقه 10 و 11 بالاتر ببرن و این در حالی بود که آتش به طبقه 15 هم رسیده بود. ما تو این فیلمز با توجه به حساسیت‌های بالای حادثه پلاسکو بیشتر از 6 ماه زمان صرف آماده سازی این مستند کردیم و با اینکه تمام توانمون رو روی صحت سنجی و راستی آزمایی تک تک موضوعات مطرح شده گذاشتیم، باز همین احتمال وجود داره که در جایی هر چند بسیار کوچک اشتباهی کرده باشیم. اما این رو مطمئنیم که هیچ دلیل و توجیهی برای تخلیه دیرهنگام ساختمون نمیشه پیدا کرد. برای همین ما باید پرسشی که کارشناسمون مطرح کردن رو تکرار کنیم. چرا نیروهای آتش نشانی وقتی که معلوم بود حریق قابل کنترل نیست هنوز در ساختمان حضور داشتن؟ یه مقایسه میکنم با کشورهای به قول خودشون جهان اولیه، ایران و تزه و به قول من شعار آتش‌نشانی این از زمانی ما از جونمون ریسک میکنیم که بتونیم جونی رو نجات بدیم، ولی ما ایرانی‌ها میگیم حتی برای مال هموطنامون هم از جونمون ریسک میکنیم و در این راه بردن و افتخار بدیم. نمیتونم نمیتونم. من 2 تا دارم، یکی تیم از مولایی که چه حسن گفاره، نه اینا رو نمیرم